سلام بچه ها، خیلی خوشحالم که با قسمت سوم مینسفید روح الله با همیم و امروز میخوام راجع به داستان یکی از عجیبترین ورزشکارای جوان حال حاضر اروپا باهاتون گپ بزنم. ژیمناست سابقا فرانسوی و حال حاضر الجزایر که داستانش کلی بحث و جدل تو قاره اروپا ایجاد کرده. ماجرای کلیا از اینجا شروع میشه که اون چندین مدال جوانان توی ماده آن ایون بار که تو ایران بهش میگن پارالل غیر همسطحی، ماده ژیمناستیک مخصوص خانوم هاست، توی اروپا به دست میاره و یکی از امیدهای قاره اروپا برای بیرون کشیدن قدرت این ماده از دست آمریکایی‌ها و چینی‌ها بوده. 8 ماه قبل از المپیک فرانسه بهش اعلام میشه که اگر میخوای در المپیک شرکت بکنی باید بیای پاریس، زیر نظر مربیای فدراسیون کار بکنی. کلیا اینو رد میکنه و اونا هم از لیست تیم فرانسه خطش میزنن. ماجرا اینجاست که با توجه به ریشه های خانوادگیش تصمیم میگیره که بره و برای الجزایر مسابقه بده توی المپیک پاریس و تو همین ماده موفق میشه که مدال طلا رو کسب بکنه و این انتقادات خیلی خیلی زیادی رو برای فدراسیون ورزش ژیمناستیک فرانسه به همراه داره. تا اینجای کار ماجرا خیلی عجیب و غریبم به نظر نمیرسه، چون مثالای این شکلی زیاد داشتیم. شاید معروف ترینش آرمان دوپلانتیس باشه که هممون میدونیم آمریکا بزرگ شده و آمریکا زندگی میکنه ولی برای سوئد مسابقه میده. ماجرا بر ضرر فدراسیون ژیمناستیک فرانسه در حال ادامه پیدا کردن بوده تا اینکه یه حفله‌نامه معروف فرانسوی به اسم لوکانو اونچینی که این اردک در زنجیر خیلی هم مجله غریبی نیست، شاید اسمش کمتر از شارلی ابدو شنیده شده باشه ولی به همون اندازه تیغ انتقاد تیزی داره، تصمیم میگیره یه سری مطالب بعد از المپیک راجع به تأثیرات اجتماعی المپیک بنویسه. یکی از این مطالب راجع به کلیا بود. نویسنده های مجله بر این عقیده بودن که کلیا اصلا نمیخواسته برای تیم ملی فرانسه مسابقه بده و به غیر از ماجرای فاصله محل زندگیش تا پاریس چند تا مدرک دیگر رو چاپ میکنن که مهمترینش این بوده که اصلا فدراسیون فرانسه از اون نخواسته بوده مربیشو کنار بذاره، بلکه خواسته بوده اون با مربیای تیم ملی همکاری بکنه و مشکل بعدی هم این بوده به خاطر بودجه اونا نمیتونستن ابزار مورد نیاز اون در حد رقابت المپیک رو توی محل زندگیش فراهم بکنن و برای همین اون باید به پاریس میومده. بعد از کلی دلیل اونا به این نتیجه رسیده بودن که ورزشکارای نسل سوم و چهارم مهاجرین خیلی دیگه دلشون نمیخواد برای کشورهای اروپایی مسابقه بدن و این ادعای بزرگ برای کشوری مثل فرانسه که تقریبا تمام قهرمانای ورزشیش نگیم ولی تقریبا 90%شون ریشه مهاجر دارن خیلی سر و صدا کرد. این مطلب تو زبان فرانسوی باقی نموند و به کلی دیگه از زبان‌های اروپایی هم ترجمه شد و این ور اون ور اروپا خیلی هایی که دیگه انقدر موافق حضور مهاجرین تو خاک اروپا نیستن مطلب رو دست گرفتن و کلی تحلیل راجبش نوشته شد. در نقطه مقابل جامعه مهاجرین هم شروع به انتقاد از مجله کردن و گفتن که اونا همیشه اروپا رو خونه خودشون میدونستن. حدود 2 سال از اتفاقات هول و هوش کلیا میگذره و هممون از اتفاقات اروپا و مهاجرین هم مطلعیم ولی هنوز این مسئله کامل حل نشده و هنوز ماجرای این که آیا نسل دوم و سوم مهاجرین اون ارتباط قلبیشون رو با کشور مقصدشون از دست دادن یا نه بحث روز ورزش اروپاست و شاید باید تا المپیک های بعدی صبر بکنیم و ببینیم که نسلی که تو اروپا به دنیا اومدن
ولی خیلی هاشون مایلن برگردن به کشورهای ریشهشون برای مسابقه دادن، چه تغییراتی توی قدرت ورزش اروپا ایجاد میکنن و آیا هزینه کردن کشورهای اروپایی برای این ورزشکارا میتونه درست باشه یا نه، یا حتی اصلا خود ماجرا از اول غلطه و این تئوری که اون مجله مطرح کرده خیلی عقلانی نیست. داستان کلیا و داستان مهاجرت و نسل بعد از مهاجرت چیزیه که خیلی از ماها باهاش درگیر هستیم، شاید بشیم و شاید آینده خیلی از ماها باشه. نمیشه فراموش کرد که ریشه های یک انسان توی کشور جدید هیچ موقع بریده نمیشه، ولی کشور جدید هم کشوریه که برای تو کم هزینه نکرده. خیلی انتخاب سختیه و کلی حرف اجتماعی و احساسی پشتش قایم شده. خیلی خوشحال میشم اگه بتونم نظرتون راجع به این موضوع هم بشنوم و تا قسمت‌های بعدی خداحافظ.